سلام، خوش آمدید به کانال یوتیوب. من نازنین دانش هستم. بعد از مدت خیلی طولانی دوباره در خدمت شما قرار دارم و بعد از این قرار است که ویدیوهای جدید دیگه همچنان نشر کنم در کانال یوتیوب و میدانم که بعد از مدت خیلی طولانی دوباره آمدیم و ویدیو جدید درست کردیم و نشر کردیم، ولی بعد از این قرار است که هفته 2 بار و یا حتی هفته 3 بار هم ویدیو براتون نشر کنم و به خاطر اگر شما در کانال ما جدید هستین یادتان نره که کانال ما سبسکرایب کنین تا اینکه ویدیوی جدید ما شما دارید ببینین و همچنان ویدیو را لایک کنین و با دوستانتون همچنان شریک کنین تا اینکه هم از ما حمایت کنین و همچنان دوستانتون هم از ویدیو همچنان مستفید شود. ویدیوی امروز ما قسمی که شما در تایتل هم دیدین در رابطه با حجاب است. خب امروز قرار است که 4 تا از بهترین حجاب‌های سیماکورنر امروز امتحان کنم خودم و ببینم کدامش به ما قشنگ معلوم میشه و شما همچنان به من در کامنت نوشته کنین که کدام یک از حجاب ما مقبول معلوم میشه تا اینکه بعد از این امتحان کنم، خاطر که بیشتر اوقات خودم من همچنان در دوراهی قرار میگیرم و یک کنفیوز میشم که کدام یکی از حجابا به من مقبول معلوم میشه. میخوایم با شما یک جای رو حجابا را امتحان کنم و پس آخر ویدیو با من باشین و اگر شما حجابا را دوست داشتین حتما حجابا را امتحان کنید. اگر شما میخواین که حجابایی که سیماکورنر انجام میده شما باید اول اندرسکارف را جور کنید. اندرسکارف باید قسمی باید درست شود که موهایتان به این قسمت نباشه، موهایتان باز نباشه و همچنین موهایتان به این قسمت ساده بسته کنید و همچنین موهایتان به این قسمت باید بسته نباشه. باید موهایتان به حالت خیلی خوب باید بسته شود تا اینکه حجابتان هم قشنگ معلوم شود و اگر میخواین حجابای سیماکورنر امتحان کنید این قسم اندرسکارف حتما درست کنید. خب پس من میرم اندرسکارف خود آماده میکنم. بله این هم اندرسکارفی است که سیماکورنر میشه جور میکنه که حجابش هم اصلا به رنگ معلوم نمیشه و اگر شما میخواین که حجابتان قشنگ معلوم شه پس ایسا شما همیشه باید اندرسکارف خود به این شکل جور کنید. خاطر از اینکه حجابایی را که سیماکورنر انجام میده باید اندرسکارفش این قسم باشه.
خوشتون آمده باشه. البته 4 حجاب من انتخاب کرده بودم که این حجاب آخری که شما بینه حجاب بود که شما میتونین که در پارتی استفاده کنین و بجای ازش شما میتونین ماتیکه همچنان اضافه کنین، ماتیکه و یا جوری دیگه که شما دارین میتونین شما استفاده کنین. یادتان نره کانال مرا سبسکرایب کنین و بل همچنان فشار بدین تا که اول نفر باشن که در این ویدیوهای دیگه مرا خواهید دید. و یادتان نره که در کامنت با من بنویسین که کدام یکی از حجاب‌ها مقبول معلوم بشه. منتظر کامنت های زیبای شما هستم در رابطه با حجاب‌هایی که امروز انجام دادیم و با من بگوین که کدام یکی از این 4 حجاب‌ها با من مقبول معلوم میشه. و خب البته به نظر خودم برشاتش قشنگ معلوم میشه، ولی من میخوام نظرات شما رو همچنین بپرسیم که کدام یکی از این حجاب‌ها مقبول معلوم میشه. تا برنامه دیگر بدرود.